سلام، چه خبر بچه ها؟ امروز با یک ویدیوی دیگه برگشتیم از آیدل هیروز و دیروز کاملا به طور اتفاقی و یهویی دیدم که بازی دونه آپدیت داده و بعد از اینکه آپدیت کردم و در حین آپدیت داشتم به این فکر میکردم که آپدیت میتونه چی باشه، چون نه ایونت تموم شده بود و نه خود همین ایونت گالا سشن مشکلی داشت و همین خیلی منو کنجکاو کرد. و بعد از اینکه آپدیت تموم شد و وارد بازی شدم دیدم این بخشی که یه دونه عکس اژدهای کوچیک گذاشتن به اسم دون پلان اضافه شده به بازی. حالا قبل از اینکه بریم سراغ این بخش جدید بازی یا همون ایونت جدید، میخوام یه دونه تصویر به شما نشون بدم و حالا چندان مطمئن نیستم که نشون بدم، چون که بعد از نشون دادن این شاید باید کامنت ها رو ببندم تا خیلی از بچه یک سری چیزایی به من نگن، اما کامنت ها رو باز میذارم و بهتون نشون میدم که دیروز و بله چیزی که میخوام نشون بدم مربوط میشه به آکشن هاوس. من معمولا یک عادتی که دارم وقتی به یک اندازه خاصی استاری جم توی اکانت هم داشته باشم، موقعی که وارد بازی میشم میرم یک نگاهی به کپی هایی که توی آکشن هاوس داریم میندازم ببینم چه کپی های خوبی هست، یا حالا چه برای تننت شده رتبه ها رو میخرم یا اینکه برای ترید، یعنی من میخرم اینا رو بعد از یک هفته اونا رو به یک مبلغ بیشتری میفروشم. و وقتی داشتم نگاه میکردم یک کپی به چشم من خورد که دیدم خیلی ارزونه و فقط 6 دقیقه مونده بود که عرضه بشه. همونطور که میدونید اگر شما بخواید در آکشن هاوس یک رتبه ای رو بفروشید، شما اون رو قیمت گذاری میکنید، قیمت خودتون حالا فقط بید باشه یا قیمت بید و بایوت، کپی خودتون رو میذارید مثل همینا میذارید برای فروش و بعد از 6 ساعت پیشنمایشه و بعد از اون عرضه میشن. و چیزی که من گرفتم این بود، بذار نشونش بدم، و این بود یک کپی منفی A با قیمت 1734 ستاری جم و فقط با همین مقدار تونستم اینو بخرم. و اگر نمیدونید الان در بدترین حالت ممکن کپی های منفی A داره با این قیمت فروش میره، حداقلش 3000 تاست یا حالا 2800 تا، و کاملا به صورت خیلی یهویی تونستم اینو شکار کنم. و اینم از اتفاقی که دیروز برای من افتاد و خیلی خوشحالم کرد، چون حالا یه دونه بیگ ایونتی اگر بیاد مثل 8 روز دیگه ما تقریبا ایونت کریسمس رو داریم، اون موقع نیاز بشه من میتونم همینو ذوب کنم، بیام توی اینجا سور تمپل و بگیرم اونو ذوب کنم. و اگر ذوب کردم این رو قطعا ازش یه دونه ویدیو میگیرم، حالا شاید یه دونه شورت ویدیو باشه یا فقط یه ویدیو ضبط کنم بفرستم داخل تلگرام. حالا بی خیال همه اینا، فقط خواستم این اتفاق خیلی زیبایی که برای من افتاده با شما به اشتراک بذارم و بریم سراغ ایونت جدید دون پلین. بخش اولی که این ایونت داره میگه که در طول این ایونت شما هر روز باید لاگین کنید، مثل ایونت های قبلی نیست که بذارید تایم بگذره و بعد یا همه این ریوارد هایی که اینجا گذاشته رو به دست بیارید. نه، اینطور نیست. در این ایونت تغییرش دادم و شما حتما باید هر روز وارد بازی بشید و بیاید روی ریوارد ها. الان روز دوم بود، من کلیک کردم و اگر فردا بشه روز سوم وارد بازی باید بشم و کلیک کنم تا این 10 تا سکرول رو به دست بیارم. این از این بخش. و واقعا
خیلی خیلی کار خفنی کردن، چون که ما کمبود بسیار بسیار شدید جم داشتیم و همونطور سکرول که همیشه خدا رو شکر کم داریم، چون اکثر بیگ ایونت هایی که بازی میده دقیقاً سکرول میخواد و چیزی نیست که به راحتی به دست بیاد. حالا هرچند در آپدیت هایی که داره میاد خیلی راحت‌تر کردن نسبت به قبلا. کسایی که در این بازی جدید هستن شاید این رو ندونن، اما اونایی که قدیمی هستن میدونن و که ما سر هر 30 روز تقریبا 200-300 تا فقط میتونستیم جمع کنیم، اونم در بهترین حالت ممکن، فقط 200-300 تا سکرول. حالا ایونت چقدر میخواست؟ 1500 تا 2000 تا و ما هیچ جوره نمیتونستیم اینو تهیه کنیم و کم میوردیم. بخش دومی که داره داون کمپین، این بخش مربوط میشه به کمپ، حالا کمپ معمولی و وود کمپ. در اینجا ماکسیمم پوینتی که نیاز داره 650 تاست و این یعنی شما کافیه لولتون اولا که 130 باید باشه تا بتونید به آخریه برسید. لولتون باید 130 باشه و همه مراحل نرمال عادی کمپ رو تموم کرده باشید و اگر این مراحل رو تموم کرده باشید این ریوارد ها رو به شما میدن، یک عالم جم و همونطور یک صندوق جدید. بار اول که من این صندوق رو دیدم گفتم حالا شاید یک گلد بخواد بده، نمیدونم اسپیریتی میخواد بده، یک ریوارد به درد نخوری باشه. اصلا برای خودم سوال بود که اصلا چی میتونه باشه این ریوارد. اما وقتی که روش کلیک کردم اینو به من نشون داد. بله، اسپیریت، گلد و بقیه چیزایی که مهم نیستن داشت، اما این یک تفاوتی داره و این بخشه. ما اسنس رو داریم، ما متریال برای اسکیل، اکتیو اسکیل و پسیو 1 و 2 و 3 داریم. متریالی که کلا مربوط به بخش تری آف اورجینه که همون بخش درخته و همینطور کور و بله کور رو اضافه کردم به این چست. و نکته جالبی که وجود داره، قرار نیست فقط 10 تا چست به ما بدن، 10 تا از این چست ها، 10 تا 20 تا، نه، شما با تموم کردن همین بخش حالا بیسیک ریوارد که زده، بخش معمولیش، به شما حالا 2 تا بخش 13 تا چست رو میدن، 13 تا. و برای بخش بعدی که گذاشتن که این چستا هستن، شاید براتون سوال باشه که از کجا باید بریم اینا رو بخریم که فعال بشن. خودم یکم دنبالش گشتم که باید روی این کلیک کنم، اینجا کلیک کنم، رفتم در بخش کولیوت، کلا چند جا رو گشتم و یک هایی روی این زدم و بله، شما باید روی همین اژدهایی که اینجا گذاشتن کلیک کنید و میتونید فقط با 600 ستاری جم بخرید، فقط با 600 تا. و حالا مقداری که میده خیلی زیاده. من همین الان اینو فعال میکنم تا خودتون ببینید و بله، و فعال شد. این ریوارد الان روی ایمیل من فرستاده شد و فقط با دادن 600 ستاری جم به من 52 تا چست داده، به علاوه 26,000 تا جم. کمبود جم که طبیعتاً همه ما کمبود جم رو داریم، به خصوص چون که ایونت کریسمس نزدیکه و اگر نمیدونید ایونت کریسمس خیلی جم میخواد، خیلی، چون شما میتونید هیرو بگیر، هیروهای زیادی رو عوض کنید، نمیدونم آرتیفکت عوض کنید، حتی پارسال ما میتونستیم کور عوض کنیم، کور. حالا شاید هم امسال هم باشید، نمیدونم، ولی احتمالاً هست و همونطور که گفتم بله احتمالاً باشه. و فقط با دادن 600
ستاری جم من تونستم این چست رو به دست بیارم. و بله اگر شما مقدار استاری جم خوبی دارید، حداقل یه دونه بسته رو فعال کنید بچه. حداقل یه دونه رو فعال کنید چون خیلی ریوار داره میده. من همین الان یه دونه کورچست راحت گرفتم فقط با 600 استاری جم. دیگه حالا بستگی داره که چی نیاز دارید. حتی ممکنه یه نفر به این ریوارد هایی که حالا این متریال هایی که اینجا گذاشتن نیازی نداشته باشه و بگه من هیرو کم دارم. مثلا کسایی که دارن ایونت گالا رو میزنن برای گرفتن حالا سنگ های بالا، برای این این مقدار بیدار کردن، برای گرفتن سنگ مثلا منفی A، سنگ A، اینا باید خیلی هیرو بیدار کنید و ممکنه دقیقاً نیاز مثلا به 100 تا هیروی 5 ستاره داشته باشه. و بله این بسته داشتم میگفتن این بسته واقعا خیلی خوبه. و یه بسته دیگه هم داره کنارش، با اینکه عکس استاری جم روش گذاشتن، اما وقتی روی اون کلیک کنید به شما میگه باید 20 دلار بدید که چندان ارزشی نداره. واقعا ارزش نداره که 20 دلار بدید برای اینکه اینجا که 2 تا زده بود به ما شد چند تا چست؟ 52 تا، درسته؟ بله 52 تا چست که ارزش نداره. در اونجا که بخرید به شما تقریبا 104 تا چست میده. حالا با همینطور یه 45 هزار تا جم. چست ها رو چندان ارزشی نداره، یعنی برید سراغ این که 20 دلار بدید. شما به همین 20 دلار رو در بیگ ایونت خرج کنید. میتونید حداقل چند تا متریال گریمور بگیرید، متریال دستنی بگیرید، اونا مهمترن تا حالا کورچست و اینا. شما همینجا میاد 6000 تا که نه 600 تا استاری جم رو میدید و این اولین بسته رو فعال میکنید و این همه ریوارد رو میگیرید. بخش بعدی که داره اینو بعد میگم، جلوتر میگم. این بخشم شبیه به بخش کمپه، اما در اینجا ببینید این تاور در حالت عادی خوب نشون میده. در حالت عادی 650 تا مرحله داره. شما کافیه این 650 تا مرحله رو رد کنید و سختی نیستن، واقعا سخت نیستن و کاملا آسونه. شما این مراحل که رد کنید به شما این ریوارد ها رو میده و یه دونه بسته دیگه هم دارید. اینجا هم شما با دادن 600 استاری جم دوباره یک عالم ریوارد به شما میدن. حالا دیگه این به خودتون بستگی داره که چقدر نیاز دارید. اگر مقدار استاری جمی که دارید خوبه، کم نیست، یه بسته یه دونشون یا 2 تا از این بسته ها رو فعال کنید و حتما این مقدار ریوارد رو به دست بیارید چون خیلی خوبه، واقعا خیلی خوبه. اینجا هم طبیعتاً اینم پولیه، اینم 20 دلاره که همونطور که گفتم ارزشی نداره که اینو بخرید. حتی که بیایم پایین آنچنان چیز جدیدی اضافه نکنم و همون بسته است. توصیه نمی کنم، یعنی شما بیاید 40 دلار خرج کنید تا این بسته ها رو به دست بیارید، که نه واقعا توصیه نمی کنم. و بخشی که ازش تازه رد شدیم بخش هیروه، مربوط میشه به فایت. اینجا ما یک سری باس داریم و خوبه که از اینا زیاد دارم. اسم اینا چیه؟ چالنجه. خب چالنج زیاد دارم و چیزی که در توضیحات خوندم یک سری مراحل نرمال هستن که شما اینا رو باید رد کنید و بر اساس همین یک سری ریوارد به شما میدن. این چست ها رو به شما میدن که ریواردی که میده کاملا شانسیه. با اینکه حالا زیاد نیستن مقداری که زده، اما بازم بهتر از هیچی، بازم خوبه. من یه دونه فایت با اینا بزنم و خودم عمدن اصلا این بخش رو نرفتم سراغش، گفتم با همدیگه بریم ببینیم که اصلا چطوریه، چون برای خودم سوال بود که اصلا دمیج زیاد میخواد، سخته، انمی اینقدر قویه که میتونه ما رو بکشه. از خودم سوال بود
تیمی که برای حالا باس فایت های عادی مثل باس گیلد استفاده میکنن و حتی حالا باس SE که یکم متفاوته، معمولا از این بیلد استفاده میکنم و خیلی خوبه. و این از باس اول. و چی شد؟ بردم. میگه چقدر ضعیفه. دقیقا مگه چقدر ضعیف اینا رو گذاشتم. اینم بعدی که هیچی از HP شون نموند. فکر کنم این بخش رو سمش کنم بهتره. حالا چند تا مرحله تا برسیم به اون باس فایته، چون چیزی که در توضیحات خونده بودم بعد از اینکه مراحل عادی رو رد کنید به فینال باس میرسید و اون باس بدون محدودیت HP بی نهایت داره، مثل باسی که در چند ایونت قبلی داشتیم. در ایونت فوربیدن زون که HP بی نهایتی داشت. در اینجا ما چست های جدیدی داریم. این چست ها رو میدادن که حالا جم داره، جم که نداره، گلد داره، اسپیرت داره و یک سری متریال دیگه که برای کسایی که حالا بازی تازه شروع کردن خیلی خوبه. و در اینجا هیرو میده، اینم بد نیست. حالا مقدارش آنچنان زیاد نیست اما بدم نیست. یک ریوارده که دارم به صورت رایگان به شما میده. این از این. و اینم از بعدی. یعنی ما به آخرش رسیدیم. یعنی باس آخره. ولی فکر نکنم باس آخر باشه، درسته؟ و بله باس آخر نبود. این باس آخره که چرا اینقدر سخت گذاشتن؟ اینجا چستای جدیدی داریم، چستای جدیدی که ریواردش خوبه. اینا هم سختن یا هنوز آسونه؟ و اینا در جا میمیرن. خب اینا هم ضعیفن. این چند تا مرحله رو اسمش میکنم که برسیم به باس آخر، چون خیلی عجیبه که اینقدر آسونه. یعنی حتی به هیروی دمج زن اصلی من این فرصت داده نشده که اتک بزنه. دوباره چست جدید. چه متریالی. اگر DH همینطور به کارش ادامه بده واقعا خیلی خوب میشه، چون قبلا این متریال رو اصلا ما نمیتونستیم به دست بیاریم. الان به سادگی دارن میدن این متریال رو. هرچند این یک نشونه بدی میتونه باشه بچه ها، اینکه اینقدر متریال های حالا برای تریافورجی دارن میدن به این معناست که ما احتمالاً در آینده سیستم های پیشرفته بیشتری خواهیم داشت، مثل گریمور. یعنی ممکنه حالا ما گریمور رو چند ماه پیش اضاف شد به بازی، بعد از اون گنج هایی به بازی اضاف شدن که با گرفتن اونها یک سری از هیروهاتون بافای خاصی رو پیدا میکنن، یک نوع اسکیل جدیدی اصلا بهشون داده میشه و بازی کم کم دیگه رسیدم به هیروی دستنی که تایم میبرد خیلی. قبلا ممکن شما 1 سال باید بازی میکردید یا حتی بیشتر تا تازه به اولین هیروی دستنی خودتون برسید. الان در
4 ماه 5 ماه 6 ماه شما بازی کنید به صورت فری بدون اینکه شما $1 خرج کنید میتونید به هیروی دستنی برسید. خیلی جالبه. اینم از این باس. انتظار بیشتری از این باس ها داشتم که حالا قوی تر باشه، بهتر باشن، اما چندان سخت نیستن. یکم اون حالت چلنج رو باید داشته باشه که شما یک سختی رو حس کنید، برید دنبال این که بیلد بهتری داشته باشید. اما عجیبه، واقعا عجیبه. این باس 12 بود درسته؟ خب این به نظر میرسه HP زیادی داره. خب اسپن CC شد، ولی مقدار دمیجی که به من میزنن تقریبا به هیروهای دستنی من تقریبا یکی یا منفی 1 بود. یکه. اینو نمیخوام خیلی تایم ببره ولی بردم یا بله بردم. برای باس آخره اگر درست فکر کنم، ببینم این باس آخره. و باس آخر خب اینجا باس آخر رو داریم که واقعا انمی خیلی بدی گذاشتن. اگر نمیدونید این دوتا هیرو که حالا شبیه ماره اسمش وسپره، اگر دقت کنید میبینید یک سری افکت های قلب مانندی روی هیروهای من افتاده. اینا باعث میشه که دمیجی که هیروی من بهشون وارد میکنه 30% کمتر بشه، 40% کمتر بشه. و آلیکیتا رو داریم که یک عالم دیباف میندازه. دیباف کلن هر چیزی که باعث میشه مشخصاتی که هیروتون داره کمتر بشه. مثلا اینجا اتک رو داریم که حالا کمتر شده، اینجا شیلد رو دارم که کمتر شده. هر چیزی که باعث بشه اینا کمتر بشن دیبافه. اینام نمیتونن چندان دمیجی به من بزنن. این HPش کم شد. و اگر درست این فکر کنم باس آخره، درسته؟ متاسفانه دیگه هیچ مشخصاتی نمیذاره که مثلا چقدر دمیج روداکشن دارن، چقدر آرمور دارن، چقدر اتک دارن. همین چیزی رو متاسفانه نمیذاره. اگر اینها رو اضافه میکرد ما دقیقاً بر اساس همین میتونستیم یک سری بیلدهای خیلی دقیق تری بسازیم، اما چیزی اضافه نکرده. و من دارم زیادی CC میشم. HP شون که بی نهایته، درسته؟ اگر باس آخر باشه HP گفتن که بی نهایته.
فکر کنم باید ملیسا رو بیارم توی تیم، چون سیسی رو از بین میبره. بر اساس حالا مقدار انرژی که داره سیسی رو از بین میبره و چیزی نمود. الان رسیدیم راند 12 ولی هیروهای من خیلی دارن سیسی میشن. حالا یک سری تغییرات توی این بیلد باید انجام بدم، یک سری حالا قفل زرد اضاف کنم که اترابایت ریداکشن رو از بین ببر، یا همون دیبافا رو. اینم راند 14. شایدم نیاز به دریک باشه. فکر کنم نیاز به دریک دارم، چون دمیج ریداکشن و آرمر رو فکر کنم داج ریت و کلا هر چیز دفاعی که انمی داره رو از بین میبره. و اینم راند 15، راند آخر. و این دقیقاً چه دمیجیه؟ این خیلی کمه. اینجا ما یه دونه حالا رنک آپ داریم که یه لیدر بورده که من همچین رنک دارم، هرچند باید بیلدم رو درست کنم. و در اینجا ریواردی که قرار بدن رو نشون میده. اولین بخشش که اینه که owning this process. خب اگر درست متوجه شده باشم، وقتی که این رو به دست بیارید یعنی شما جزئی از تاپ 500 بشید، چون فقط به تاپ 500 از رتبه 1 نفر اول تا نفر 500 اینها رو دریافت میکنن. اگر شما جزئی از اینها باشید، اولی رو که به دست بیارید که این عکس یک کالا آبی که آدمک آبیه، اگر این رو به دست بیارید به شما میگه همه نوع ریواردی که از کمپینگ به دست میاد، درسته؟ همه نوع ریواردی که از اینجا به دست میارید 5% بیشتر میشه. 5%. و واقعا زیاد 5%. دومی که گذاشتن برای گیلده. اگر این رو به دست بیارید، اعضای گیلد شما، کسایی که در گیلدتون هستن، 15% این افزایش رو به دست میارن. یعنی اگر من این رو به دست بیارم، اعضای گیلد من که اگر 29 نفر باشن، مقدار ریواردی که از کمپینگ به دست میارن 15% بیشتر میشه. و در اینجا حالا یک نکته ای داره که بعد از آخری میگم که چیه. و اینم آخریه که میگه که و این خیلی جالبه بچه ها، این خیلی جالبه. اینجا زده گیلد، اینم که زده گیلد، اما حالا گیلد که میشه صنف و اینا، اما چیزی که اینجا نوشته کسی که این رو به دست بیاره، این رو به دست بیاره، همه
افرادی که در اون سرور هستن 10% افزایش ریوارد پیدا میکنن برای کمپ. یعنی اگر شما حالا خوش شانس باشید و یکی از پلیرهای تاپ سرور شما جزئی از 500 نفر برتر بشه، این رو به دست میارید. 10% فری میگیرید بدون اینکه شما کاری انجام بدید. و اگر این بخش آخری درست متوجه شده باشم، میگه که بعد از اینکه اینو به دست آوردید فعال میمونه اینویلد، یعنی در دسترس، درسته؟ و بله، در اینجا میگه وقتی که شما اینو به دست بیارید فعال میمونه تا بار بعدی که شما دوباره این بخش اجدایی که گذاشته رو داون پلین دوباره برید در اونجا جوین بشید، تا اون موقع باقی میمونه. اما به محض اینکه شما دوباره جوین بشید، یعنی حالا بار بعدی ممکنه 1 ماه دیگه بیاد، ممکنه 2 هفته دیگه بیاد، فعلا چیزی نگفتن که کی قراره بیاد. بار بعدی که بیاد و شما شرکت کنید، این بونوسی که داده از بین میره. حالا چه 5% باشه، چه 15%، چه اون 10%. و یک نکته‌ای که اینجا نوشتن، اگر شما خودتون داشته باشید، یعنی خودتون به اینو به دست بیارید و در یک گیلدی باشید که بازم اینو یه نفر دیگه اینو داره، اینا روی همدیگه جمع نمیشن. در اینجا این دقیقاً همینجا گفته فقط بیشترین، هر کدومی که داشته باشید، اونی که بیشترین مقدار درصد رو داره اعمال میشه. یعنی اگر شما این رو داشته باشید، اینا که یه نفر دیگه باید بگیره، اگر شما این رو داشته باشید 15% و شما 15% این افکت رو بگیرید، بونوسی که داره حالا افزایش میکنه، دیگه این برای شما حساب نمیشه. یعنی شما این 30% دیگه نیست. و حالا درست برعکسه، چون این بیشتر 30% در اعمال میشه اگر شما وارد این رنکاپ بشید. 30% رو میگیرید و کسی که این رو داره 30%ش نمیشه 45%، بعد به اضافه این بشه 55%. نه، فقط 30% میمونه. اینم حالا از این بخش من یه لحظه برم بیلدم رو تغییر بدم. حالا میذارم، اینم کات نمی کنم این رو، که شما ببینید که دارم از چه بیلدی استفاده میکنم. و در اینجا یه نفر از اینا باید حذف بشه. من کور ناتالیا را فعال کرده بودم تا حالا مقدار دمیج بیشتری بتونم وارد کنم، اما به نظر میرسه که نباید اینجا فعالش کنم و به کور الینا که سی رو از بین میبره نیاز باشه. حالا اینو فعال کنم ببینم تغییری توی دمیج میاد، میشه نمیشه، چون مقدار دمیجی که زدم واقعا کم بود، خیلی کم بود. و نکته جالبی که بود، اون 3 انمی میتونستن به هارت واچر و الویا دمیج وارد کنن و 10% 5% از اچ پیشون کم کنن. حالا شاید برای شما سوال باشه که من چرا یکم متعجب شدم. به این دلیله چون 4 میلیارد اچ پی داره و فکر کنم این بیلد برای الان خوب باشه. فکر کنم خوب باشه. این هولی دمیج، اسکیل دمیج، اینم کریت دمیج. خب و یه سیو کنم برم استارت بزنم دوباره. حالا اسمش میکنم چون توتال پونت نشون میده که چقدر شد. باتل اینه که بزنیم 3 تا هم میبره، خیلی زیاد میبره. و الان دوباره اتک بزنم، اما خب جور در نمیاد. نباید اینقدر مقدار پوینت کم باشه.
حالا چند بار با همین بیلد اتک میزنم، بعد دریک رو اضافه میکنم ببینم تغییری میکنه یا نه. شاید انمی خیلی دفاعی باشه و تقریبا 2 برابر بهتر شد. درسته؟ تازه 37 بود، این 37 بود و رنگ کم شد. خیلی پایینه، خیلی پایینه. نه، باید بتل بزنم تا نشون بده مقدار پوینتی که به دست آوردم. انمی متاسفانه انمی که گذاشتن خیلی دیباف میندازه و خیلی باعث میشه که مقدار دمیجی که وارد میکنید کاهش پیدا کنه. این خیلی کمه. من یه لحظه دریک رو اضافه کنم. فکر کنم الینا رو بذارم کنار، دریک رو از اینجا بیارم. کدومو بهش بدم؟ میرو رو بهش میدم. این از دریک و دوباره همون کور ناتالیا رو دیگه فعال کنم. یعنی ممکنه انمی قد دیفنسی باشه که نشه بهش دمیج زد. البته باید ببینم که این شکستن سپر روی کدومشون اعمال میشه. اون اسکیلی که دریک داره و روی آلیکیتاس. خب پس از فنم باید جابجا کنم. این دیگه چیه؟ این باسه خیلی جالبه. شاید یک ویدیوی جداگونه درست کنم در مورد حالا یک بیلد جدیدی کلا برای این باس. این میاد اینجا و حالا باید یک تفاوتی کنه دیگه. یک تفاوتی باید داشته باشه. شایدم با همون الینا حالا پوینت بهتری بتونم به دست بیارم. استیج 13. خب حالا فقط هم یه دونه اتک با یکی دوتا دیگه میزنم و میرم سراغ آخرین بخش داون پلین که اونجا یک سری چیزایی دیدم خیلی عجیب غریب، به شدت عجیب غریب. پوینت هم بهتر که نشد. درسته؟ نه بهتر نشد. فکر کنم انمی انرژی فید داشته باشه، یعنی یک اسکیلی بزنه که باعث بشه انرژی من کمتر بشه و رنگی که الان دارم شده این. و بیشتر کسایی که حالا رنگ بالا به دست آوردن پلیرایی هستن که خیلی پول خرج میکنن. تا نفر 500 ما نشون میده و بله همونطور که میبینید همشون پی تو ونن. در اینجا میشد رنگ خیلی بالاتری به دست آورد، اما سرور اندروید و آیفون رو همون آیوس رو گرفتم با همدیگه ادغام کردم. من چقدر پوینت دارم؟ این چقدر داره؟ 3. خب من 3 میلیون که ندارم. من 371,000 پوینت دارم.
اما این پلیر که نفر 500م، آخرین نفره که وارد اون رنگ شده، 38 میلیون، درسته دیگه، 38 میلیون داره. و شما میتونید بیاید اینجا، حالا حتی اگر نتونید وارد 500 نفر برتر بشید، میتونید بیاید نگاه کنید که آیا کسی از سرور شما هست یا حتی از اعضای گیلدتون که تونسته وارد لیدربورد بشه یا نه. اگر شده باشه که خیلی خوبه، شما در هر حالت این بونوس به دست میارید. حالا نمیدونم این بونوسو خود اون فرد باید بیاد فعال کنه که به دست آورده، یا هر کدوم که میخواد فعال کنه، یا همشون فعال میشن. اما حالا بستگی به اون فرد داره، نمیدونم، چون کاملا یک سیستم جدیدی داره اضافه میشه به بازی. خب اینم حالا از این بخش باس فایت. و بخش آخر خیلی توضیحات داره. و اولا به نظر میرسه که باید یک سری آیتم ها رو اینجا بذارم تا فعال بشه. اینا که اصلا ارزشی نداره. تالر شارد که اینم مهم نیست، اما اسنس جالبه. شما میتونید 28,000 تاست؟ نه، 280,000 تا 280,000 تا یا 280 اسنس به دست بیارید. حالا مقدار خوبیه، واقعا مقدار خوبیه. پایین تر که بیایم اینا که نه، اینا از ارزش نداره. شما صبر کنید، به شما خیلی از اینا میدن و اصلا نگران این ستار متریال نباشید، چون همونطور که میبینید به مرور جمع میشه و اصلا انقدر زیاد میشه که همینطور میمونه. لذا اصلا اینو انتخاب نکنید. همونطور استنشار انتخاب نکنید، چون فکر نکنم مهمترین آیتم این بخش باشه. در اینجا خب اینجا بودیم. اینم که یه دونه میره، یعنی کلن یه دونه تیکت. یعنی میگی ما بیخیال این همه متریال بشیم تا یه دونه تیکت بگیریم، یه دونه. اینم که اصلا. اما متریال دستنی اینجا 80,000 تا داریم، اینجا هم تقریبا 2 تا کامل به شما میده. اینا خوبه و فکر کنم هر موقع که انتخاب کردید دوباره میتونید تغییر بدید. حالا فکر کنم تا قبل از اینکه استارت بزنیم. من فعلا این متریال دستنی رو بذارم. کجا رفت؟ اینم بعدی. و بله، ما این چست رو داریم، چستی که ستار سول میده، اونم 400 دونه، 400 تا شارد. شما تقریبا نیاز به 5,000 تا دارید تا بتونید یه دونه ستار سول داشته باشید. و ستار سول کلا چیزیه که اگر هیروتون دستنی 12 باشه به دردش میخوره، یعنی واجبه که بگیرید. اما 400 تا بد نیست، اما یه مهمترین گزینه همینه که فکر نکنم. ما اینجا بودیم ستار سول و بعدش بله. و بعد از این متریال گریمو رو داریم. اینجا به شما 360,000 تا میده، از اینم 3,000 تا. جالب شد. من شاید اینو انتخاب نکنم، ولی به نظر میرسه که و آره، حتی متریال برای اسکیل ها داریم، اونم 30,000 تا. چی شد؟ من درست دارم میبینم؟ صبر کن تا کجا رو میده؟ تا جدیدترین. شما میتونید 25 قطعه
کور بگیرید و بله میشه اینقدر گرفت. خیلی خوبه، این واقعا خیلی خوبه. و حتی بقیه متریال های استار سول اونم همشون نذاشته، چون ما حالا فقط ستای اول که 4000 تا که مهم نیست، اصلا زیاد نیست و توصیه نمی کنم اینو انتخاب کنید وقتی که این همه ریوارد قشنگ داریم. 25 قطعه کور خیلی خوبه. حالا قشنگ ببینید چی نیاز دارید. من که به کور نیازی ندارم، به خاطر همین حالا بیشتر به فکر اینم که از اینا بگیرم، اون دوتا متریال دستنی و این که آخری و شاید از این بگیرم، چون این قصد رو دارم که اسکیل هیرومو مکس کنم. به اینا هم نیازی نیست، من اینا رو انتخاب میکنم. و الان باید چی کار کنیم؟ و یک سوالی که پیش میاد این الان چطوری کار میکنه. من اینا رو انتخاب کردم و یعنی اگر برم توی کم، من دوتا متریال دستنی رو انتخاب کردم و همینطور اینا، یعنی اینو بزنم حالا از این در اینجا بیشتر شده و جالبه، خیلی جالبه. اما فکر کنم یا باید این کارت رو بخرم یا باید صبر کنم تا این به دست بیاد، یعنی ممکنه از این باشه، چون الان من که به دست آوردم هم متریال دستنی رو گرفتم هم اینو، اما خب جایی نداره که من کلیک کنم استارت بشه. درسته دیگه، هیچ جایی نداره. و راستی بچه ها، به یک نکته خیلی جالبی رسیدم. رنک من الان چقدره؟ شد 1145 یا همون 1145، درسته؟ من که نتونستم مقدار پوینت بیشتری از بار قبل به دست بیارم و الان میخوام یک چیز جالبی به شما نشون بدم که اصلا سیستم این بخش چطوری داره کار میکنه. در اینجا شما نیازی ندارید که با یک اتک مقدار پوینت خیلی خیلی زیادی به دست بیارید و بعد بر اساس همون بیان بگن که مثلا رنک شما چقدره. نه اصلا به همچین چیزی نیاز نیست. شما کافیه الان من کلا یک تیم رندوم چیدم. رنک من چقدره؟ 1145. خوب به این دقت کنید. من میام اینجا یک تیم مثلا یه 10 تا، نه صبر کن، 10 تا اتک میخوام بزنم. این تیم که کلا تیم به درد نخوری، نه بافری نه چیزی، حتی تیم اصلی هم نیست، فقط یه دونه اسپن گرفتم انداختم. خب الان من یه دونه کلیک کنم، طبیعتا نباید رنک من هیچ تکونی بخوره چون رکوردی نزدم، درسته؟ اما وقتی میاید اینجا این اتفاق میفته، رنک من بهتر شد. نحوه کار کردن این سیستم به این شکله که هر چقدر بیشتر اتک بزنید شما پوینت هایی که به دست میارید با همدیگه جمع میشن و اینایی که به همچین پوینت خیلی زیادی رسیدن فقط و فقط به خاطر همینه. یعنی بیلدی که اول استفاده میکردم واقعا خوب بود و با اون میتونستم مقدار پوینت زیادی به دست بیارم. الان من میام همونو دوباره میذارم که الینا بود، الینا رو اینجا اضافه میکنم، کور الینا رو فعال میکنم
و آرتیفکتی که بهش میدم میروره. این از این. خب کور فعال شده. اینم حالا اتروبایت سی رو که نمیخواد، اینو براش میذارم. سی هرچی بشه با کوری که الینا داره از بین میره. خب این از تیم اینجا. رنک الان من چقدر بود؟ 11-0-9. الان دوباره میایم اینجا. اینم از رنک من. و نکته جالب، هر چقدر بیشتر اتک بزنید، تکرار کنید این کار رو، به چالش بیشتری نیازه. از این طلایی ها اینا الان 6 تا نیازه، که به این معنی از 10 تا اتک من 60 تا کم میشه. نه 60 تا هم کم نشد، چون 67 تا. و دقیقا همینجا بعد از این 18 باید بشه 24، اما شد 25 32. و بله اینجا باید 60 تا بخواد. درسته الان 7 تا بیشتر شده. پس هر چقدر بیشتر اتک بزنید، مقدار این حالا چالنجی که نیاز داره بیشتر میشه. رنک من چقدر بود؟ 11-0-9. الان دوباره میام 10 بار اتک میزنم با این بیلد قشنگ. و اتفاقی که رخ میده اینه. رنک من بازم کمتر شد. همینطوری ادامه بدم ممکنه بشه به تا 500 رسید شاید. اما آیا ارزش داره یا نه؟ که فکر نکنم بچه ها ارزش داشته باشه، چون که شما نیاز دارید مقدار جم خیلی زیادی خرج کنید. مثل همینا، دقیقا مثل اینا. این مورتال تودا که تقریبا قوی ترین پلیر این بازیه. اما نفر سوم شده. چرا؟ چون به اندازه 2 نفر اول اتک نزده. لذا برای این بخش اگر قوی هستید سعی کنید برید وارد نفرات حالا تاپ 500 بشید، تاپ پلیرها. و یک نکته دیگه که وجود داره، ببینید برای نفر هر کدوم از اینا درسته که شبیه هم هستن، اما مقدار درصدی که به شما میده کاملا متفاوته. برای نفر اول اینجا 30% افزایشی که در ریواردی که از وید کم دریافت میکنه 30% افزایش داره. اما کسایی که 200 به پایین هستن فقط 5%. و حتی بقیهشون، یعنی اگر شما یکی از حالا هم سرورهای شما، یکی از پلیرهای داخل سرورتونه وارد رنک حالا نفرات 300 برتر 200 به پایین، فقط 3% شما به دست میارید. همین. اما اگر خوش شانس باشید، نه، یکی از پلیرها خیلی قوی باشه، بازیکن خوبی باشه، ممکنه اینو به دست بیاره 9% یا حتی 8%. اینم حالا از این بخش. و اما به طور کلی این واقعا ایونت خیلی جذابیه، کاملا ایونت عالیه. یک کالمه متریال، ریوارد، همه چی به ما میده، هر چیزی که ما نیاز داریم، به خصوص اینجا، به خصوص اینا، به خصوص این. براستی من هر چی که گرفتم و جمع نکردم. الان یک کلیک کنم 104 تا چست، یه عالمه چست دیگه 80 تا و 54,000 تا جم به من دادن. و ما کاملا آماده هستیم الان برای ایونت کریسمس و سال نو که بعد از کریسمسه. و یکی دیگه از یک آپدیت دیگه که بازی اضافه کرده بود که پولیه. این بسته ها رو آپدیت کرده. این 2 تا کارت. آپدیت هایی که اضافه کرده چی هن؟ 1. مقدار الماسی که یا همون جمی که به شما میده بیشتر شده در کارت عادی. مقدار حالا
ریواردی که به شما توی وید کمپ میده که فقط این سه تاست. برای این کار فقط این سه تاست: گولد، اسپریت و ایکس پی. 40% که فکر کنم همون قبلا هم 40% بود. اما یک گزینه جذاب دیگه اضافه کردن: کمپینگ اوتو باتل. آخریه. این میگه همه نوع، ببینید، همه نوع ریواردی و متریال هر چی میخواید اسمشو بذارید از وید کمپ به دست میاد از بخش اوتو باتل. از اینجا ببینید، از این همه اینها همشون 5% بیشتر میشه در این کارت. اما در کارت دوم همونطور مقدار جمی که به شما میده بیشتر شده. متریالی که از رینوز، حالا گیت آف وید که به شما میداد، که اینجا هم نوشته که دقیقاً چه چیزایی هم. قبلا 15% بود و اگر درست یادم باشه بله 15% بود و الان شده 25%. کارتی که حالا میتونید استوریجم برای بقیه بفرستید که ندارم که ببینم تغییری کرده یا نه، چون شما هفته یک بار میتونید بفرستید. الان برای یه نفر استوریجم فرستادید یه دونه کولداون میخوره که این 1 هفته است. تایمش 1 هفته است. و آخری اینجا هم مثل کارت قبلی، اما اینجا 20% به شما میده. قبلا یک سری چیزهای محدود و مشخصی بودن، اما در این آپدیت این افزایش شامل همه متریال ها میشه که از وید کمپ به دست میان، از بخش اوتو باتل. نه اینکه شما برید یک باسی رو بکشید و 20% متریال بیشتری به دست بیارید. نه، این شکلی نیست. و اینجا هم در بخش ایونت ماهانه، مانثلی ایونت، به شما اینو داده که میگه 50 بار اتک بزنید و این ریوارد رو به شما میدیم که حالا تقریبا 20 تا سکرول میشه و 1500 2000 تا جم. بازم خیلی خوبه. خب بچه ها، رسیدیم به آخر این ویدیو. لایک و ساب فراموش نشه و یه دونه کامنت زیبا هم بذارید و خیلی خیلی ممنون که این ویدیو رو تا اینجا تماشا کردید. تا ویدیوی بعد، خدا نگهدار.